2 سال پیش من تصمیم گرفتم بیشتر و بهتر نقاشی ببینم. از تصمیم‌ها بود که بر سالم گرفتم. بیشتر دیدن خیلی کار سختی نبود، ولی بعداً دیدم که یه چیزی کمه. یعنی همینطور بی هوا میبینم، چیزی یادم نمیمونه، چیزی هم خیلی نمیفهمم و خیلی لذتی نمیبرم. خوش میگذره ولی زود خسته میشم. این شد که برام یه سوالی شد که من چطوری بهتر نقاشی ببینم. این سوال مهمی شد. بعد از یه دوستم که متخصص این کاره پرسیدم که چه کنم. گفتش که دنبال صحنه ها باش توی نقاشی، فقط دنبال تابلو و آرتیست و اینا نباش. سبک ها و اینا رو اصلا ولش کن. صحنه رو بشناس، قصه رو بشناس، بعد برو ببین که این قصه رو، این شخصیت رو، این لحظه رو، این رخداد رو هر کسی چطوری کشیده. این خیلی خوشم اومد. خیلی از بهترین راهنمایی‌ها بود برام و واقعا کیفیت نقاشی دیدنم رو واقعا بهتر کرد و کمکم کرد که بیشتر ببینم. اینجا حالا می‌خوایم با هم همین کارو بکنیم. می‌خوایم بریم چند تا صحنه مهم تاریخی رو نگاه کنیم، ببینیم نقاشای مختلف تو دوره‌های مختلف اینو چطوری کشیدن، این داستان چطوری تعریف کردن، فرقاشون با هم چیه. از این دست کارهای اینطوری در عالم هنر. چند تا صحنه تاریخی انتخاب کردیم، همه توی فاز مشخص. میخوایم بریم نقاشی اینا رو ببینیم. فاز ترور بیشتر، یعنی فاز یه خود خشونت داره توش. خیلی از این تصویرها دارن یه لحظه مهم تاریخی یا سیاسی رو نشون میدن، یا حتی یک رخداد برسازنده تاریخی. بعضیشون کانستیتیوتیو ایونت، واقعا یه دورانی رو تموم میشه، با این رخداد تموم میشه، دوران جدیدی شروع میشه. درباره وقتی هم داریم صحبت میکنیم که اصلا عکس و فیلم و حتی چاپ گسترده و اینا نیست. خیلی‌ها خوندن نوشتن هم بلد نیستن. بیشتر نقاشی‌ها وقتی کشیده شدن که اصلا نقاشی یکی از مهمترین راه‌های ثبت کردن و روایت کردن بوده. روایت لحظه هایی که تاریخ رو عوض کردن. بعضی‌هاش هم حالا تاریخ نیستن، قصه های مذهبی هن. بعضی‌هاشون صحنه جنگن، بعضی زندگی پادشاهن، بعضی هم صحنه قتلن. تو این ویدیو می‌خوایم چند تا از اینا رو ببینیم، قتل و ترور و اینا، بعد ببینیم که اینا چطوری با نقاشی جاودانه شدن. هم خود سوژه، هم نقاشی. از دوره‌های مختلف هم هستن. از زاویه آدم متخصص هم نگاه نمی‌کنیم. نه متخصص هنریم، نه متخصص تاریخیم، نه تاریخ هنریم، ولی به همه اینا کنجکاویم. بگیم چی نشون میدن، چطوری نشون میدن، اصلا چرا اینقدر مهم شدن. آخرش هم آخرین سوژه اونم یه سوژه‌ایه که ایرانیه، یه نواقع سوژه ایرانی توش داره. و اصلا می‌خوایم ببینیم که سوژه‌های ایرانی که میتونستیم کار کنیم، چون اولش چند تا تو ذهنمون بود ولی بعد دیگه نتونستیم کار کنیم، و داستان اونا چیه، از تاریخ خودمون چیزی میشه پیدا کرد اینا یا نه. اونجا حالا احتیاج به همفکری شما هم داریم. بریم سراغ نقاشی‌ها دونه دونه. اصلا صحنه اولی که می‌خوایم ببینیم شاید معروف‌ترین صحنه تاریخ، حداقل تاریخ غرب، صحنه قتل جولیوس سزار. میریم به قرن 1، به رومی که هنوز جمهوری امپراتوری روم نشده و برای نخبگان روم خیلی مهمه که امپراتوری نشه، از این حکومتا نشه که یه نفر اون بالا نشسته. ما سنا داشته باشیم و کنسولای مختلف داشتیم و شما اینا. بعد این وسط یه جولیوس سزاری میاد که خیلی گنده است، از جنرالای خیلی برجسته است. حالا روم از این جنرالا زیاد داره، این یکیشونه، ولی دیگه خیلی گنده شده. فاتح، قوی، محبوب، خیلی پیروزی داره و این میاد میشه دیکتاتور روم. دیکتاتور به این معنی که ما امروز میگیم فلانی دیکتاتوره، نه. دیکتاتور یه سمتی بود در روم، قدرت رو برای مدت کوتاهی تا 6 ماه همه قدرت رو میدادن به یه نفر، ولی نمیتونست دیگه بمونه اونجا. قرار بود 6 ماه داشته باشه بره. قبلا هم آدمای اومده بودن 6 ماه دیکتاتور شده بودن رفته بودن. برای ما خورده عجیبه ولی سیستمش اینطوری بود. جولیوس سزار میگه من میخوام دیکتاتور همیشگی باشم، من میخوام نرم کنار، میخوام بمونم اون بالا. اینا میگن خب چیکار کنیم چیکار نکنیم؟ بکشیمش. حالا خیلی از خیلی چیزا میپرم دیگه، ولی بالاخره میرسم اینکه قیمت بکشیمش. بعد جولیوس سزار کی میتونه بکشه؟ هیچ کی نمیتونه بکشه. هیچ کس به تنهایی نمیتونه آدمو بکشه، ولی اگه همه با هم جمع شیم میتونیم. و اینطوری همه با هم جمع میشن جولیوس سزار رو میکشن.
میکشنش که روم امپراتوری نشه، امپراتور نداشته باشه و از قضای روزگار اینو میکشن. جولیوس سزار میره کنار. بعد از مدتی اکتاویان خواهرزاده یا پسرخواندش میاد و بعد از یه مدتی میشه آگوستوس سزار و اصلا خدای روم و میشه اولین امپراتور امپراتوری روم. روم هم امپراتوری میشه، 500 سال هم امپراتوری میمونه. سزار رو یعنی کشتن، جولیوس سزار رو موندن، رسم سزار موند، اسمش هم موند. خیلی امپراتور که شدن دیگه به خودشون گفتن سزار. از همین اکتاویان گفت سزار آگوستوس. در روسیه بعدن کسایی که امپراتور شدن اینا میخواستن بگن ما خیلی گنده ایم، گفتن زار، تزار به قول ما، زار سزار روسیه میشه. در آلمان کایزر یا قیصر اسمش هم موند، اسم سزار هم موند. حالا نقاشی که میخوایم ببینیم صحنه قتل سزاره. این صحنه قتل سزار رو بیشمار بار تصویر کردن از نقاشی و فیلم و شعر و نمایشنامه و شکسپیر و همه چی. بعد روم باستان هم میگن پدرجد تمدن غربیه. این صحنه هم مقدمه تولد امپراتوریه، از مهمترین لحظاتشه. خیلی‌ها کشیدنش. ما از جمله 3 تا اینا رو میخوایم نگاه کنیم با هم. 3 تا نقاشی مهم و مشهور. یکی مال قبل از زدن ضربه، یکی مال وسط کشتنش، یه دونه مال بعدش. اول اینو، اصل کارل فول پیلوتی، قتل سزار، The Murder of Caesar، مال 1865 زمان ناصرالدین شاه میشه. یکی از برجسته ترین نمونه های واقع گرایی تاریخی با عناصر رمانتیسیسم قرن 19. لحظه قبل از شروع حمله است، لحظه توطئه است. توی ساختمون نیمه کاره‌ای هستن انگار که اون روز جلسه سنا رو برگزار میشه، سناتورها هستن و سزار اون وسط نشسته. فیزیکی نقاشی نشون میده که محاصره شده، یه جایی که فکر میکنه امنه ولی در واقع در محاصره دشمنانشه. خودش نمیدونه، فکر میکنه مثلا این وسط چند تا دوست و متحد وفادار و اینا داره، ولی در واقع دیگه همه ازش برگشتن. و نقاشی هم همینه داره نشون میده که سزار اون وسط تنهاست. بعد یکی توگای سزار رو میکشه، این لباسشو، دامن لباسشو میکشه. قرارشون این بود که این وقتی اینو میکشه یعنی حمله. میکشه میگه که سزار بیا اینایی رو که مثلا چیز کردن عفو کن و اینا، ولی کل حرکتش عملیات فریب بده که در واقع داره به حمله استاش علامت میده که حمله رو شروع کنی. علامت رو میده. بعد از اون پشت سر سزار کاسکا اولین ضربه رو میزنه. میگن زخمش سطحی بود، لرزان بود دستش، زخم اولو که زد سزار، ولی برگشت گفت کاسکا تو هم. بعد همینطوری یکی یکی اومدن زخم زدن. 23 سناتور روم 23 زخم زدن. بعد سزار مارکوس بروتوس رو دید که از این دیگه واقعا فکرشو نمی‌کرد. این اومد بزنه، سزار برگشت اون جمله معروف رو گفت که تو بروتو، تو هم بروتوس یا تو هم پسرم، و این هم زد و دیگه خلاصه قیصر روم از پا افتاد و این ردای بنفشش که البته اینجا خود نارنجی کشیده که نماد اقتدارش هم بود غرق شد در خونش. نقاش رو چی تمرکز کرده؟ روی هیجان و تنش اون لحظه. نورپردازی تئاتری داره. توگای سزار رو یه طوری جیغ رنگ کرده اون وسط که اصلا نمیتونی اصلا اولش جای دیگر رو ببینی، صاف میری سراغ قیافه ناباور جولیوس سزار. باورش نمیشه، خیلی خودشو قدرتمندتر از این حرفا میبینه. سزار نه تنها فاتح گاله، فاتح فرانسه امروزه، اصلا همه غرب اروپا رو برای روم گرفته، محبوب، خیلی قدرتمنده، داره گرم میکنه الان حمله کنه ایران اشکانی، انتقام کشته شدن کراسوس به دست سورنای اشکانی رو بگیره. اصلا رو همین حسابی که داره پادشاه شدن رو مزه میکنه. تو شهر یه خورده چه افتاده که ما اگه میخوایم اشکانیان رو، پارت ها رو شکست بدیم، پادشاه میخوایم، بدون پادشاه نمیشه. حرفش هست که این میخواد بره امپراتور بشه و فکر میکنه جامعه هم استقبال میکنه. چند وقت پیشش توی روم یه جشن بود، جشن لوپرکالیا، رقص و آواز و کارهای رومی میکردن. کارهای رومی هم یعنی مثلا از جمله این که میگن زنایی که میخواستن باردار بشن میومدن تو شهر، یه مردایی با شلاق از پوست بز اینا رو میزدن، سنتشون بود، کار رومی بود. وسط این جشن و شادی رومی مارک آنتونی، دوست سزار، وفادارترین ژنرال سزار، میاد که دیهیم رو بذاره رو سر سزار. دیهیم این حلقه طلایی، تاج، نماد بیچون و چرای پادشاهی دیگه، اینو بذاری سرت دیگه
حرف و حدیث نیست دیگه، داری میگی من امپراتورم. یه سنتی که اصلا از شرق اومده، از پادشاهان ایران و بعد مقدونی و اینا به روم رسیده. میاد با یک لبخند حساب شده این دیهیمو میبره بالا که وای میخوام الان تاجگذاری کنم. میگن انتظار مثلا منتظرم بود، انگار همه دست و جیغ و هورا و اینا، ولی مردم خیلی حرکتی نکردن. این 2 نفر اون وسط تک دست زدن و اینا و خود ضایع شد. سزار هم بهش اشاره کرد که نه هرگز، من هرگز نمیپذیرم. اینا نپذیرفت که تاج بذاره. خیلی انگار مهم بود برای رومیا که شاه نداشته باشن، امپراتور نداشته باشن. منتها انقدر اینا از این حرکت‌های اینطوری دیدن از سزار به تصریح و اشاره که میترسن واقعا یه قدم دیگه برداره امپراتور بشه. میترسن حتی این صحنه همش صحنه سازی باشه. میخواسته این اصرار کنه، این انکار کنه، فلان کنه، ولی آخرش بگه دیگه اصرار میکنیم میپذیرم. حالا دید کسی اصرار نکرد دیگه پیشتر نرفتن، ولی فکر میکنن این پس ذهنش هست و اینا خب نگران میشن، به خاطر اینکه اینا یه سیستمی میخوان که توش قدرت بچرخه که خودشون بتونن بعداً قدرت بگیرن. اینا یه بره بالا بشینه دیگه اینا جایی ندارن برن بالا که سیستمشون به هم میخوره. خلاصش اینه که توطئه میکنن که اینو دست به دست هم دهیم و بکشیمش. تو این نقاشی اگه قیافه هاشون رو نگاه کنی به نظر میاد خیلی مطمئن نیستن، نگرانن. نقاشی کلا میبینی احساسات اینا رو داره خیلی برجسته میکنه. دستاشون آماده است، یه حرکت‌های اغراق شده خیلی دراماتیکی دارن، چهره هاشون خیلی جزئیات داره. از جمله این حس رو نشون میده که داریم قتل میکنیم، ما داریم جولیوس سزار رو میکشیم. چی میشه حالا بعدش چی میشه؟ میبینی یارو میخواد حمله کنه بزنه، ولی اینوری خم شده داره یه طرف دیگر رو نگاه میکنه. یا دوتا هم این گوشه اصلا دارن اختلاط میکنن که اصلا بابا مهمترین صحنه تاریخ داره این طرف اتفاق میفته، تو اونجا داری چی گاسیپ چی میکنی؟ غافلگیرم که نشدی، برنامه کردین اینو بکشین دیگه، چرا دل به کار نمیده. بعضیشون اونور نگاه میکنن. نقاشی عجیبه واقعا. نقاشی خیلی دقیق داره روایت‌های تاریخی موجود رو نشون میده. چهره‌ها توش احساس خیانت هست، احساس ترس هست، نگرانی هست، یه تصویر دراماتیک از ترور خشونتباری که دنیا رو تکون داد. حالا ولی میخوایم از همون روز یه نقاشی دیگه ببینیم. در واقع 2 تا دیگه میخوایم ببینیم. اولی چند لحظه بعدشه، لحظه اصلی که بروتوس داره زخمو میزنه. این اسمش The Assassination of Caesar. قبل از اون یه نیم قرن قبل از اون که کشیده شده، اثر نقاش آلمانی فردریک فوگر. اینم سبک باروک، نورپردازی دراماتیک داره، رنگای قوی داره. اینم خیلی حرکت داره و خیلی احساسات داره. تراژدی رو در حال وقوع میبینیم. سزار داره شکننده ترین زخمش رو میخوره، زخم رفیق داره میخوره، زخم کاری داره میخوره و موضوع این نقاشی یه طوری انگار اصلا خیانته، داره از کسی میخوره که انتظار نداره. اون جمله‌ای که شکسپیر جاودانه کرد، تو هم بروتوس ات تو بروته، تو هم پسرم، تو هم فرزندم. ات تو بروته، ات تو بروته، ات تو بروته، ات تو بروته. This is no et tu brute business. Et tu brute. As Mark Antony said, et tu brute. Brute. Then fall Caesar. این مال این لحظه است. افتادن قدرت رو میبینیم، خیانت رو میبینیم. بعد سایز نقاشی هم میگم بزرگ، جلوش وایسی این آدما اندازه خودتن تقریبا، که باز دوباره یعنی بیشتر آدمو میبره تو دل صحنه و این سوال رو براش برجسته میکنه که کار درستی دارن میکنن، تصمیم درستی دارن میگیرن. حالا فارغ از این که آدم کشی کلا کار بدی و همه اینا به کنار، تصمیم سیاسی، تصمیم این که بروتوس تصمیم گرفته همدست بشه با قاتلین و دشمنان سزار، تصمیم درستیه؟ این از اون سوالایی که هنوز دربارش مناظره میکنن متخصصین تاریخ بعد از 2000 سال که آیا کار درستی بود یا نه. مخصوصا که گفتم اینا سزار رو کشتن چون هوای امپراتور شدن درش داشته بود و چندی بعد واقعا روم امپراتوری شد. یعنی توطئه اینها، مخصوصا همدستی دوست نزدیکش بروتوس، واقعا درست بودنش جای سوال داره. حداقل جای سوال داره. اگه هدف این بود که روم امپراتوری نشه که خب سزار رو پس واسه هیچی کشتن دیگه. البته ایران شانس آورد که سزار رو کشتن، چون اگه نکشته بودن حتما میومد، احتمال زیاد میومد به سمت حمله به سمت ایران اشکانی، ایران پارتی ها. ولی عجیبه، بر خود سزار هم عجیبه.
اولش که اینا حمله کردن ترسید، گفت چیکار میکنین، خشونت دارین میکنین و اینا. بعد بروتوس رو میگن دیدی خود هوا خیالش راحت شد که آره نه مثلا حالا این هست شاید منو نکشن. بعد دید اینم میخواد بزنه دیگه، واقعا فرو ریخت. این لحظه فرو ریختنشه، میبرتمون تو دل تراژدی. از همینجا به نظرم میتونیم بریم نقاشی بعدی رو ببینیم که کمی بعدترش رو نشون میده. این لحظه بعد از جنایته، The Death of Caesar، اثر ژان لئون ژروم 1867. داره انگار تئاتر کارگردانی میکنه با وفاداری به جزئیات تاریخی. همون روز رو نشون میده، همون جا رو نشون میده، تئاتر پومپئی. سکوت بعد از فاجعه رو، میت اینور رو زمینه، قاتلینش دارن تیغ در هوا میرقصونن و از تالار میرن بیرون. یکیشون البته داره تیغ نمیرقصونه، داره میره از یه طرف دیگه بیرون. تو این شادی هم شریک نیست، احساساتش به نظر میرسه پیچیده تره. این احتمالاً بروتوسه، احتمالاً همون خیانتکار بزرگ. فضا رو ولی میبینه دیگه، ستونای مرمر و معماری با شکوه و فضای بزرگ خالی و اینا. این عظمت جمهوری روم رو میخواد نشون بده. فضا سرد، بیروحه و آرامش هولناک بعد از کشتن کسی که خیلی قدرت داشت، خیلی قوی بود و حالا دیگه نیست. میگن نقاشی در مکتب آکادمیکه، یعنی وفادار به تاریخ واقعی، تناسبات کلاسیک رو رعایت میکنه، خشونت و آشکار نشون نمیده، نظم و شکوه و اینا ازش میباره. حتی در ترسیم چنین خشونت تاریخ سازی و با این حال شوکت میکنه، شوک بصری بهت میده، یعنی میگیرتت. ما انگار اینجا وایسادیم داریم اینو نگاه میکنیم، آخرین شاهدهای یکی از مهمترین صحنه‌های تاریخی. اگه دوربین بود میگن عکس میتونست بگیره، احتمالاً یه همچین عکسی ثبت میکرد از این لحظه. واقعا هم حال نقاشی شبیه عکس دیگه. به نظر من اینو طولانی تر از دوتای دیگه هم میشه نگاه کرد. سنگینی داره، عظمت داره، بعد یه آرامش و سردی هم توش هست. تضاد اون شادی اونا با این تنهایی جنازه‌ای که اینجا افتاده چیز عجیبیه و سرنوشت قدرت رو به تلخترین و سردترین شکل نشونمون میده. بریم سراغ صحنه دوم. صحنه دوم داستان تاریخی نیست، داستان مذهبیه، داستان یهودیت و هولوفرنس. این از قصه‌هایی که زیادم نقاشی شده. جودیث بیهدینگ هولوفرنس یه جای داستان بین افسانه و روایت مذهبی و اینا، تو تاریخ رسمی واقعا نیست ولی در سنت کاتولیک مثلا هست توی کتاباشون. داستان زنیه که ناجی شهری میشه، شهری در محاصره سپاه آشور. داستان مال قرن 6 و 7 پیش از میلاده، یعنی داستان مال 600-700 سال قبل از داستان جولیوس سزاره، مال وقتی که هنوز هخامنشیان نیومدن. قدرت‌های بزرگ آشورن، بابلن و اینا دارن شهرهای کوچیک رو یکی یکی میبلن. حالا سپاه آشور یک فرماندهی داره به نام هولوفرنس، یک ژنرال قوی و خشنی که این داره شهرها رو یکی یکی میگیره میره جلو. رسیده به این شهر، مردم شهرم بیچاره‌ن، ناامیدن که این ما رو محاصره کرده، دیگه ما رو میگیره، کاری نمیتونیم بکنیم. تا اینکه زنی به نام یهودیت یه حرکتی میکنه و فرمانده سپاه دشمن رو پخ میکنه. یک زنی مذهبی که عزادار شوهرش هم هست ولی لباس عزا رو در میاره، خودشو آرایش میکنه و راه میفته به سمت سپاه دشمن با خدمتکارش. میره اونجا، فرمانده رو میبینه، هولوفرنس رو میبینه. اون اینو میبینه، قشنگیش رو میبینه و آرایش و همه چی اینا، دلش میره، میگه شما بیا به چادر ما. میرن توی چادر رو مشغول فسق و پارتی و اینا میشن و فرمانده خونخوار فریب خورده مست و مدهوش میفته. خانم شمشیرشو برمیداره، سرشو گوش تا گوش. بله. بعد خدمتکار کمکش میکنه، سرو میذارن تو کیسه و برمیگردن شهر و مردم دیگه سر تو کیسه میبینن، شیر میشن و میرن و محاصره رو میشکنن. یعنی قصه داستان زنیه در شهر کوچکی. کم هم هست از این داستانا توی روایت‌های مذهبی که زنی تنها تصمیم بگیره با اراده و فرصت سنجی و فداکاری و زیرکی و بدون کمک مردا و بدون جنگ و اینا سرنوشت مردمش رو عوض کنه. قربانی هم نیست، ترسیده هم نیست، طمعکار هم نیست، از این شخصیت‌های از پشت پرده بازی بدم دسیسه کنم از اینا هم نیست. برای همینه که هم جالبیش اینه
هم سختیش اینه، داستان سخته، برای کلیسا داستان سختیه، معلومه داستان سختیه، برای مخاطبم داستان سختیه، برای هنرمند و نقاشی که میخواد تعریفش کنه هم داستان سختیه. تمش سخته، صحنه بریدن سر تصویری که نمادی قدرتمند یه لحظه قطعی و بی‌برگشتیه. سر بریدن یعنی در روایت‌های مختلف مذهبی لحظه جدا شدن سر همیشه نماد تغییره، یک وضعیتی داره تمام میشه، یه قدرتی داره میفته، یه چیزی داره عوض میشه، از این لحظه دیگه نمیشه برگشت. خشن، سریع، اینا همه نماد داره توش. صحنه هم همه چی داره، خشونت داره، درام داره، بدن داره، چهره داره، زن داره، داستان دینی سیاسی داره و داستان سوال برانگیزی هم داره، داستانی که بر بعضیا جذابه، بر بعضیا ترسناک. و اینم خیلی‌ها کشیدن، مخصوصا از دوره رنسانس به بعد خیلی نقاش و مجسمه ساز و اینا از دوران مدیچی ها در فلورانس تا این نمونه مثلا خیلی سمبولیستی اغراق شده قرن 19 آلمان، تا اینی که نقاشا برداشته هولوفرنس رو قیافش رو قیافه خودش کشیده، زنه رو از رو قیافه دوست دخترش کشیده، که واقعا آدم رو به فکر فرو میبره که چه گرفتاری‌ها ممکنه داشته باشه آدمیزاد واقعا. تا اینا هم هست، تا کارهای متفاوت‌تری از کلیمت یا این کاری که اصلا داستان رو بدون خون و خونریزی تعریف کرده، هر کی به نوعی، یکی تو لحظه تصمیم تاکید کرده، یکی رو لحظه خشونت، یکی زن رو با تردید کشیده، یکی زن رو با قدرت کشیده، نور پردازی چطوری باشه، خون رو چطوری نشون بدیم، خدمتکار رو بیاریم تو تصویر نیاریم تو تصویر. هر کدوم این سوالا یه موضع گیری درباره داستان، قدرت، نقش زن، خود خشونت، همه اینا داره دیگه. بین همه اینا ولی 2 نسخه هست که ما فکر کنیم اینا رو نگاه کنیم، چون معمولا هم اسمش این صحنه میاد به این 2 فکر میکنن. 2 کار از 2 نقاش ایتالیایی، یکی کارواجیو در روم با پس زمینه کلیسا و سفارش مذهبی و اینا، یکی آرتمیزیا جنتیلسکی اگه درست بخونم، من نمیشناختم و این نقاشیش جالبه برام، یه خانم نقاش در فلورانس که پس زمینش سفارش و اینا نیست، پس زمینش تجربه شخصی خودشه. حالا میگم چرا. نقاشی خانم جنتیلسکی اینه، ایشون شهرتش خیلی به خاطر صحنه‌هایی که میکشه و البته به خاطر زندگی شخصی خودش که پر از خشونت و مقاومت بود. نقاشیش وقتی یه مقدار داستان خودش رو بدونیم جالبتر میشه، چون صحنه همونه ولی تو نقاشی میبینی زنش قدرتمندتره، انگار مصممتره، خشمش آشکارتره، تنش انگار بیشتره، حتی خدمتکار فعاله، مقتولم فعاله، تقلاش واضحه، خیلی حرکت داره، از گردن هولوفرنس سر زده فواره خون، خیلی خشونت بی پرده داره. اون کار کارواجوی خود برعکسشه، اون خشونتش زهر گرفته تره. و جالب اینه که تو زندگی واقعی هم میگن اینا زندگیاشون خیلی با هم فرق میکرد. کارواجو اصلا یه آدمی بود که درگیر قتل، درگیرهای خیابانی و اینا بود و همش شهر به شهر انگار در حال فرار بود. این یکی خانم خودش قربانی خشونت بود، دختری بود در جوانی تجاوز شده بود بهش، در دادگاه علنی با شکنجه و بازجویی مجبور شده از خودش دفاع بکنه. و اینا رو که بدونی تصویرسازیش از زن تنها در برابر قدرت جالبتر میشه، زنی که قربانی هم نیست دیگه، اهل عمله. به قول اون میگفتش که من گریه هامو کردم، الان وقت فریاد زدنمه، گریه هاشو کرده، کارش تموم شده دیگه. مثل این که بیشتر از این چیزی بلد نیستی. مثلا اشک بریزم؟ من خیلی وقتی یه گریه درست حسابی ندیدم. حالا هم نمیبینی؟ من گریه هامو قبلا کردم، حالا فقط فریاد برام مونده. به دشمن! برعکس زن کارواجو اینجا ترس و تردیدی نداره از کاری که میکنه، نه شرمی داره نه اینکه، اصلا انگار سالها منتظر این لحظه بوده. تو چیدن صحنه، تو نور پردازی، تو حالت چهره، به چشم من یکی خیلی بیشتر درگیر صحنه است. اون داره با یه فاصله انگار تعریف میکنه، تئاتری که داری از رو صحنه میبینیش، این یکی اون وسط اتاقی وایسادی که خون داره توش میپاشه. خیلی متفاوت اینا برام برجسته است. البته اینو میگم خیلی دیگه کشیدن اینو، مثلا از رو سبک و رنگش میتونیم حدس بزنیم احتمالاً کار کلیمت اتریشیه، به خاطر اینکه یاد این نقاشی بوسه میندازتمون. ایشون تصمیم گرفته اینطوری بکشه خانم نه شمشیر داره، نه خون نشون میده، نه صحنه قتل میبینی، قاتل داره نیمه برهنه و خونسرد نگاهت میکنه، بی خشم، بی ترس، بی تردید، خیلی سرد، خیلی بیره و مثل خیلی از کارهای کلیمت یه خورده اروتیک. از بعد از ماجرا هم هست، از خود صحنه نیست.
تو بعضی نسخه های دیگه هم هست که نه خونی هست نه شمشیری هست، اصلا صحنه قتلشون نمیده. خانوم است با کیسه‌ای در دستش، یا زن مثلا با چهره‌ای تأمل برانگیز. بعضی اصلا خشونت رو حذف کردن، بعضیا یهودیت رو یه خورده مظلوم‌تر نشون دادن، بعضیا هولوفرنس رو یه خورده قشنگ‌تر نشون دادن. اینا به ظاهر فقط انتخابای تصویری هن، ولی در واقع دارن نشون میدن که در اون دوره، در اون جامعه، در اون سبک با این نقاش این قصه چی کرده، چی رو میخواسته پررنگ کنه، چی رو میخواسته نادیده بگیره. به خاطر اینکه تو قصه همه چی هست دیگه. قهرمان تنها، قدرت ظاهرا شکست ناپذیر، اغوا، فریب، خون، پیروزی و زنی در مرکز صحنه. و قصه هم قصه زنده یه، هر نسل اینو تعریف میکنه، دوباره هم کشیده میشه، دوباره هم نشون داده میشه. تو سینما هم میشه، تو ادبیات هم میشه، در پوسترهای جنبش‌های اعتراضی هم میشه، در فمینیسم قرن 20 هم میاد ردش. صحنه جالبیه و به نظرم نقاشی‌های خیلی خوبی میشه ازش دید. بس بریم سراغ یه نقاشی دیگه. سخت دل کردن از اینا. حالا ما اینا رو لینکاشو میذاریم توی کامنت ها که بتونین ببینین دیگه، بعدا هم بتونین بریم ببینین. ولی ما بریم سراغ داستان بعدی. داستان بعدی داستان سالومه است و یحیای تعمید دهنده. یکی از دیگه از صحنه‌هایی که بارها نقاشی شده و یک پیغمبری توش. از اون پیغمبرایی هم هست یحیی که داستانش در سنت مسیحی و سنت اسلامی خیلی به هم نزدیکه. بعضی از داستانای اسلامی، داستانایی که تو قرآن هست، توی کتاب مقدس هست و اینا، شخصیتاشون یکی هم ولی داستاناشون فرق میکنه. مثل داستان پسران ابراهیم برعکس، داستان یوسف برعکس، متفاوته. ولی بعضیا مثل داستان حضرت یحیی خیلی شبیه همه. جان د بپتیست، فرزند زکریا، پیامبری بود که قبل از عیسی آمد، بشارت دهنده عیسی بود. اومده بود که زمینه رو برای آمدن ایشون آماده کنه. فامیل هم هستن با عیسی. مادرش الیزابت یا الیسابات، دختر عموی مریم مادر عیسی است. ایشون میاد، پیغمبر میاد، بعد با پادشاه، یحیای تعمید دهنده هم بهش میگن، تعمید میداد، با پادشاه در میفته و میندازنش زندان. سر مسائل ازدواجی. پادشاه که پادشاه در واقع حاکم منطقه است، خراجگزار امپراتور رومه. بعد ایشون میخواد ازدواج کنه با زن برادرش. یحیی میگه غلط، میگه شما این کار نمیتونی بکنی، این کار درست نیست. این هم شاکی میشه، یحیی رو میندازه زندان. جرئت نداره بکشتش، ولی حالا میندازتش زندان. بعد یه شبی پادشاه مهمونی بزرگی داره و در قصر کنار دریا بزن و برقص و اینا. وسط مهمونی سالومه میاد وسط برقص و یه جوری میرقصه که میره تو تاریخ. سالومه همونی هم هست که الان سیارک 562 هم به اسم ایشون نامگذاری کردن. دختر خوانده همین شاهه، در واقع دختر همون خانومه که زن برادرش بود قبلا. شاه خیلی خوشش میاد، انقدر دیگه دلش میره که میگه تو انقدر قشنگ میرقصی، هر چی میخوای من بهت میدم. شاباش، هر چی که بخوای، هر چی از این دنیا بخوای من بهت. اینم میگه چی بخوام چی نخوام. میرم مامانش میپرسه، میگه چی بخوام. مامانش میگه که برو سر یحیی رو بخوا، بگو جایزه من، شاباش من، سر یحیی تو سینی همین الان. شاه گیر میکنه، از اون نمیخواد پیغمبر رو بکشه، از اون وقت خب قسم خورده که هر چی بخوای به پات میریزم و اینا. دیگه نه راه پیش داره نه راه پس. دستور رو میده، زندانبان میره، سر یحیی رو میبرن، میذارن تو سینی، میارن در جشن تولد پادشاه تحویلش میدن. سالومه سینی رو میگیره، میبره میده به مادرش. این داستانیه که بسیار بسیار بار تو نقاشی ها کشیده شده. باز یه صحنه‌ای هست که خیلی عمق داره، مقدس، خشن، تئاتری، شهوت داره، سیاست داره، سر بریده پیغمبر تو سینی نقره در دربار پادشاه توش. بریم 2 تا نمونه از نقاشیاشو ببینیم. یکی یه کاری از همون کارواجو در ایتالیای رنسانس، یکی هم جلوتر فرانسه قرن 19. کارواجو، یه دونم گوستاو مورو. نقاشی کارواجو به سفارش کلیساست. در دوره‌ای که کلیسا داره با لوتری ها و اصلاحات مذهبی ها و اینا میجنگه، سعی میکنه به احساسات مؤمنین نفوذ کنه با رسانه اون روز که همین نقاشی باشه. 3 تا شخصیت داریم. سالومه با چهره آروم که سرش نیمه چرخیده، سر یحیی روسینی و جلادی که داره سر رو تحویل میده. خبری از پس زمینه نیست.
نور تک منبعی رو چهره هاست و رو سینی. سالومه نگاه نمیکنه، به سر یحیی نگاه نمیکنه که از دل تاریکی بیرون کشیده شده، بی صدا، بی احساس. نور پردازی صحنم از بالا به پایین نیست، یعنی چهره پیامبر نور قداست و آراستگی و اینا نداره. سالومش هم توش خیلی حسی نیست، خیلی حال مستند و ثبت تصویر درست کرده نقاشی دومی 300 سال بعد در قلب پاریس با سمبولیسم نیمه دوم قرن 19 اصلا یه جور دیگه کشیده شده. ایشون البته مورو این نقاشی رو یه بار نکشید، 7 سال انگار این داستان رو به شکل‌های مختلف میکشید، این ور میرفت میکشید، اون ور میکشید. یه دونش اینه، سالومه وسط قصر ایستاده رو پنجه، تنش یه لباسی پر از جواهرات و زرق و برق شرقی و پادشاه هم پدر خاندش هم اون بالا رو تخت نشسته، نوازنده ها کنارشن، مادرش این طرفه، همه ثابتن، همه بی حرکتن. خود سالومه به نظر میرسه حرکت داره. من نقاشی رو میبینم فکر میکنم داره میرقصه، از حالت دستش و اون رونوک پنجه بودنش و اینا این برمیاد به نظرم. محیط قصرم شخصیتیه برای خودش، معماریش پر از الگوهای اسلامی بیزانسی شرقی، یه ترکیبی از قبه ها و ستون ها و نقوشی که خیلی خیال انگیزن، یه فضایی داره که هم به شرق اشاره داره، هم با این رنگ پردازی و اینا به رؤیا اشاره داره. درخشان هست، همه چی سنگین هم هست، جزئیاتش هم زیاده. واقعا انگار صحنه رو میخواد بیشتر از اینکه نمایش رقص نشون بده شبیه یک آیینی نشون بده و توش هم نه خبری از خون هست، نه خشونت هست، نه یحیی پیامبر هست. ولی ما که داستانو میدونیم چه وحشتی در کمین نشسته. همزمان با این تابلو ایشون یکی دیگه هم کشیده، نقاشی ظاهر شدن، The Apparition، یه کمی بعدترش البته. صحنه همینجاست، این بار سر یحیی ظاهر شده، واقعا هم یه حالی انگار ظاهر شده، معلق در هوا در برابر نگاه سالومه. یک لحظه متافیزیکی، یک لحظه هولناک، یک لحظه مستقیمه. نقاشی اول صحنه رو با شکوه نشون میده، تعلیق ولی داره، مرگ در کمین، سکوتش پرتنشه. نقاشی دوم انگارم با آبرنگ بوده، برعکس اون که با رنگ روغنه، یه خورده سبک بوده، اصلش رنگا شفافتر بوده ولی رویایی. اون وسط سالومه هم یه خورده نماد فمفتال در پاریس قرن 19، زن اغواگر، لباسش عجیبه و میگم حالا نمادهای شرقی و اینا هم داره و با اینکه سر داره توش ولی جزئیات خشونتبار نداره، تقلا و قتل و اینا نداره، باز دوباره سکوته و توش فاز نگاه اون موقع اروپایی‌ها به شرق هست که وای چقدر همه چی رازآلود، جادو داره، نماد داره، مرموزه. قشنگ معلومه مال اون حال دهه‌های آخر قرن 19. یه بار توی قصه نیل بود، یادم نیست یا کانال سوئز بود، رسیدیم به این که اینا اینطوری نگاه میکردن. بعدن هم درباره خیام فیتزجرالد که میخوایم صحبت کنیم حرف به اینجا فکر کنم بکشه. این نقاشی هم نشون میده که نقاشیش تو اون فضا داشته نفس میکشیده، تصویرهای رویایی، نماد، بدنها و پر راز و الهام از داستانهای شرقی. و سالومه رو قشنگ معلومه یه شخصیتی فراتر از کتاب مقدس داره میبینه، هم فمفتاله، هم نماد قدرت اغواز، هم یک چهره‌ای از شرق روزآلوده. شاید برای همین هم هی زاویه نگاهشو عوض کرده، نقاشی‌های مختلف کشیده و اینا. هر بار مثلا داره یه لایه تازه از زندان میکشه بیرون. این هم داستانش داستان خیلی مهمیه. اگه داستانشو بدونیم واقعا بسیار بسیار نقاشی میبینیم که این داستان رو توش شناسایی میکنیم و هم نقاشیایی که ازش هست واقعا نقاشیای بسیار جالب و گیرایی میگیره آدم رو. ما راستش چند تا صحنه تاریخی دیگه هم داشتیم تو این ویدیو نشون بدیم. من فکر کردم چشم و ذهن آدم دیگه خسته میشه، واقعا حیفم هست. اینا کارهای مهمی ان، اینا بهتر یه خورده با حوصله و تأمل دیده بشن. چند تا نمونه صحنه ترور ایرانی هم می‌خواستیم ببینیم. مخصوصا من فکر کردم بالاخره تو این 250 سال گذشته شاه‌های مهمی ترور شدن، شاه و نخست وزیر از نادرشاه، آقا محمد شاه و ناصرالدین شاه و امیر کبیر ولی اون چیزی رو که دنبالش بودیم پیدا نکردیم. گفتم که یه صحنه دیگه فقط ببینیم، یه دونه صحنه دیگه رو تو نقاشی بیایم ببینیم از یه صحنه از تاریخ ایران که صحنه خیلی خوشایندی نیست ولی باز دوباره یک رخداد خیلی مهمیه، لحظه بسیار مهمیه در تاریخ ایران باستان.
این نقاشی مربوط به سقوط شاهنشاهی هخامنشی و فتح ایران به دست اسکندر مقدونی. شاهنشاهی هخامنشی رو بعضیا معتقدن که همون پادشاهان کیانی ایران بودن و بعضیا میگن نبودن، ولی به هر حال لحظه سقوطشون لحظه مهمیه در تاریخ ایران. نقاشی که میبینیم از جنگ و نبرد و اینها نیست. صحنه اسکندر پیروز در کنار داریوش سوم هخامنشی، پیکر داریوش سوم هخامنشی. سال 330 قبل از میلادیم. شاهنشاهی هخامنشی یکی از بزرگترین حکومت‌های جهان باستان که از مصر تا هند کشیده شده بود و الان 220 ساله که داره حکومت میکنه، رسیده الان حکومتش به داریوش سوم. همزمان در مقدونیه هم جوانی به نام اسکندر وارث ارتش عظیم پدرش شده، یونان رو گرفته و پرچم بلند کرده که میخوام حمله کنم به شرق، به ایران. اسکندر جهانگیر جوان با استعداد، نابغه نظامی آمده و تا قلب ایران آمده جلو و گرفته و خراب کرده، آتش زده، غارت کرده. اینا کاری به داستان نداریم. میاد به قول امروزیان نردبان تنش هی میره بالاتر و بالاتر. اول مثل اینکه اینا فقط میخوان باج ندن به ایران، بعد از چند تا نبرد و جنگ و اینا اصلا دعواشون میشه سر گرفتن ایران و در چندین نبرد سپاه هخامنشی رو شکست میدن. جنگ از یه جایی در آناتولی در ترکیه امروز شروع میشه، همینطوری جبهه میاد به سمت شرق و میاد هی توتر و توتر و توتر و دیگه میرسه تا یه جایی که داریوش از میدان جنگ سوم یا چهارمشون فرار میکنه، داره میره که دوباره یه سپاهی جمع کنه برگرده حمله کنه که میکشنش. 2 تا از آدمای خودش میکشنش، میگن اینو بکشیم بریم به اسکندر بگیم که ما رو بکنه شاه ایران. کی که میکشتش؟ برادرزاده خودش هم هست، یعنی عموشو داره میکشه. یکیشون یه آدمی به نام بسوس یا اونطوری که در شاهنامه میگه جانوسیار یا جانوشیار یا جانوسپار. این ساتراپ باختره، استاندار باختر، استان باختر بلخ میشه، مهمترین ایالت شرقه. پسر هورخشتر هم هست ایشون. اونجا استاندار اینا و فکر میکنه که اگه من اینو بکشم بره به اسکندر بگم، اسکندر میاد ایرانو میده به ما. جانوسیار و ماهیار اینا با هم همدست میشن، داریوشو میکشن. کجا میکشن؟ در راه ری به سمت خراسان داره میره عقب، نزدیک دامغان. اونجا میگیرن و میکشنش. یکی دشنه بگرفت جانوسیار، بزد بر بر و سینه شهریار. یعنی شاه ایران نه به دست اسکندر که به دست یک سپهدار ایرانی کشته میشه. و این بابا هم میشه نماد خیانت یا یکی از نمادهای خیانت در ادبیات فارسی. میمونه اسمش جانوسیار. قاآنی میگه ناجوان مردی است چون جانوسیار و ماهیار، یار دارا بودن و دل با سکندر داشتن. میرزاده عشقی وقتی میخواست به مسئولین حکومتی تیکه بندازه میگه اینا همه خائنن، همه بیشرفن. میگه این وزیران را خیانت ارث از جانوسیار مانده، دارا را فدا بهر سکندر میکنند. دیگه همچین چیزی از این آدم مونده توی تاریخ ایران. بعد اینا انتظارشونه که خب اسکندر با ما حال میکنه، حکومت رو میده به ما. اسکندر ولی عصبانی میشه، میرن بهش میگن ما اینو کشتیم. میگه اینو کشتیم ببرین جنازه‌مو نشون بدیم. میبرنش اونجا و فردوسی میگه که چون نزدیک شد روی دارا بدید. به نظرم اینو بذاریم امیر خادم بخونه، از من خیلی بهتر میخونه. و ما همینطوری که داریم اینو گوش میدیم نقاشی پلگرینی رو ببینیم، کنارش نقاشی این صحنه رو، تصویر این صحنه رو در شاهنامه طهماسبی هم ببینیم. اینا رو کنار هم ببینیم، بعد من بیام دوباره درباره تصویر یه مقدار صحبت کنم. چون نزدیک شد روی دارا بدید، پر از خون بر و روی چون شنبلید. بفرمود تا باره بگذاشتند، 2 دستور او را نگه داشتند. سکندر از اسپندر آمد چو باد، سر مرد خسته به ران برنهاد. نگه کرد تا خسته گوینده هست، بمالید بر چهره او هر 2 دست. ز سر برگرفت افسر خسرویش، گشاد از بر آن جوشن پهلویش. ز دیده ببارید چندی سرشک، تن خسته را دور دید از پزشک. ببینید دیگه تصویر یک فاتح مغرور کنار پیکر شاه مغلوب نیست. تصویر آرامش داره، احترام و تأمل داره. تو نگاهش شاید غم حتی بشه دید، تحسین میشه دید.
احساسات تخت نداره، پیچیدگی انسانی داره. بعد نزدیک هستن. فردوسی که اصلا میگه که اینا برادر ناتنی هم دیگه بودن و چی و اینا. نمونه های دیگه هم داریم از این صحنه، از این آدما، از نبرد اسکندر و داریوش. یکی از قدیمی ترین‌ها شاید این موزاییکی که توی پومپئی پیدا شد، صحنه یکی از جنگا رو نشون میده، هم اسکندر توش هست هم داریوش سوم توش هست. یا این نقاشی که از جنگ دومشونه، یا این یکی که از همون نبرد دومشونه، یا اینی که داریوش رو نشون میده در قبل از جنگ در حال حکومت در چادرش، تصویر خانواده داریوش که اسکندر گروگان گرفته. ولی اینی که موضوع ما بود اصلا مثل اونا نیست، شلوغ نیست، جنگ و نبرد و هیاهو و کلی آدم و اینا نداره. سکوت پس از جنگ تمام شده، دوران جدیدی شروع شده. واقعا هم توی رفتار اسکندر احترام به دشمن و اینا داریم میبینیم. واقعا البته رفتار ایرانیان و اسکندر و رفتار اسکندر و ایرانیان یکی از داستانهای عجیب و جالب تاریخ ماست. خود روایت شاهنامه از داستان انقدر عجیب غریبه و انقدر متفاوت از روایت تاریخی، میشه درباره این تفاوت کلی حرف زد. درباره اتفاقی که برای داستان اسکندر افتاده بعد از اسلام میشه صحبت کرد که تصویر اسکندر چطوری عوض شده. شاید یه مقدار فردوسی که خیلی اسکندر رو بزرگوار و مهربون و بخشنده و مداراگر و اینا نشون میده، اصلا یه جوری از مهاجم مقدونی میگه انگار که واقعا اتفاق خاصی نیفتاده، یه دارایی رفته و برادر ناتنیش اسکندر آمده، تاج کیانی رو گذاشته، شده شاه جدید ایران و سکندر دل خسروانی گرفت، سخن گفتن پهلوانی گرفت. ولی من نمیخوام وارد اون داستان بشم اینجا. داستان خیلی جالبیه، داستان اسکندر بعد از فتح ایران یا ایران بعد از فتح اسکندر، دورانی از ازدواج و اختلاط فرهنگ ایرانی و یونانی. حالا بعداً اسکندرنامه ها و اینا قصهش جاش اینجا نیست. ما به بهانه دیدن این نقاشی که سالها بعد 1708 در ونیز کشیده شده و این دوتا نقاشی که در شاهنامه طهماسبی در تبریز کشیده شده، در تبریز و قزوین کشیده شده در اوایل قرن 16، خواستیم یه مروری به این داستان بکنیم، یادآوری این قصه رو بکنیم. از شاهنامه طهماسبی قبلا هم صحنه‌های دیگه‌ای رو دیدیم، دربارشون حرف زدیم. یادآوری بکنم که اینا روایت دقیق تاریخی نیست، اینا روایت ماست از روایت داستانی شده و غیر دقیق یه هنرمندای از یه واقعه تاریخی. یعنی فکر نکنیم دیگه نه روایت شاهنامه نه اینا مخصوصا تو این داستان تفاوت‌های مهمی داره با روایت تاریخی. ما اینجا چیزایی که دیدیم بعضیشون صحنه‌های تاریخی بود، بعضیا صحنه‌های تاریخی نبود، افسانه و دینی و اینا بود، بعضی هم صحنه تاریخی بود ولی روایتش روایت دقیق تاریخی نبود. آخر ویدیو سرنوشت اون دوتا خائن به شاه ایران رو هم اگر میخوایم بدونین چی شد، جانوسیار و ماهیار، اینا رو هم اسکندر داد برعکس دارشون زدن که این هم درسی باشه برای کسایی که نیاز به درسش دارن. از اون صحنه هم نقاشی‌های خوبی هست. به نظرم بس خیلی نقاشی دیدیم، دربارشون حرف زدیم. امیدوارم کمک کرده باشه که بیشتر لذت ببریم. خیلی خیلی امیدوارم شما هم خوشتون اومده باشه و اون کارهایی رو که لازمه و بلدین بکنین که ما باز هم توی این سبک ویدیو بسازیم.